هفته پیش یه ویدیو منتشر شد از یک ورزشکار سابق آمریکایی، الان یه چهره در دنیای سرگرمی و فیلم و تلویزیون و اینا، که داشت عذرخواهی میکرد خیلی شدید و جدی و رسمی از چینی‌ها به خاطر اشتباهی که میگفت اشتباه بزرگی کردن درباره تایوان. داستان این چیه؟ اصلا تایوان چرا انقدر موضوع مهم و حیاتی و حساسیت برانگیزیه برای چینی ها؟ من علی بندری هستم. توی این ویدیوی کانال یوتیوب بی پلاس میخوایم درباره تایوان صحبت کنیم و اینکه مسئله تایوان اصلا چیه؟ داستان تایوان چیه؟ خب داستان تایوان رو بخوایم بگیم باید برگردیم به حداقل 1949 وقتی که جنگ داخلی تمام شد. کمونیستا به رهبری مائو پیروز شدند و ملیگراها شکست خوردند. کمونیستا که پیروز شدند جمهوری خلق چین رو تأسیس کردند، پایتختش هم در پکن. یک جاهایی از مینلند چین، سرزمین اصلی چین، اینا جزء این جمهوری خلق چین از اون اول نبود، مثل هنگ کنگ، مثل ماکائو. اینا در دهه‌های بعد حالا هر کدوم یه طوری به یه سرانجامی رسید. شاید قصه‌اش رو جای دیگری گفتیم. یه جای دیگری هم که سرش دعوا بود و همچنان هست تایوانه. تایوان وصل به سرزمین اصلی نیست، یک مجموعه ای از جزایره که یه جزیره بزرگ داره، چند تا هم جزیره کوچیک داره. اون موقع وقتی که جنگ داخلی تمام شد، کمونیستا پیروز شدن، ملیگراها فرار کردن رفتن به این جزیره تایوان. رفتن اونجا مستقر شدن و گفتن اصلا دولت اصلی چین ما دولت چین هستیم. اینایی که توی سرزمین چین هستن اینا غصب کردن حکومت رو و ما باید مبارزه کنیم و چین واقعی رو از اینها پس بگیریم. اونایی هم که در پکن مستقر بودن، جمهوری خلق چین، کمونیست‌ها، مائو، میگفتن که ما باید تایوان آزاد کنیم. تایوان یک استانیه از استان‌های چین، یک ایالتی از ایالت‌های چین که الان تحت اشغال این آدماست. ما باید بریم این رو از اینها بگیریم. این وضعیت تایوان بود وقتی که جمهوری خلق چین تأسیس شد. موضوع خب از اول معلومه که مناقشه برانگیز بود، ولی من وقتی دارم میگم 1949 ما عموما انتظار داریم دیگه بعد از این همه سال مسئله حل شده باشه دیگه. الان 70 خورده سال میگذره، باید به یه سرانجامی رسیده باشه دیگه، درسته؟ ولی حل نشده. یعنی همچنان مسئله موضوع حساسیه. تا اینجا حساسه که این آقای جان سینا که گفتم، این یه کشتیگیر سابق بود، الان هم شخصیت صنعت سرگرمیه، گزارشگری و بازیگری و موزیک و اینجور چیزا. این برای تبلیغ فیلم فست اند فیوریوس شماره 9 رفته بود، مصاحبه کرده بود با یه روزنامه‌ای. توی اون مصاحبه گفتش که من خیلی خوشحالم که تایوان اولین کشوریه که این فیلم توش اکران میشه. این جمله ممکن جمله ساده‌ای باشه برای خیلی از ما، ولی برای چینی‌ها اصلاً جمله ساده‌ای نیست، چون گفته تایوان اولین کشوریه، یعنی تایوان رو کشور خطاب کرده. واکنش‌ها خیلی شدید بود. واکنش چین هم به فیلم هالیوودی و به صنعت سرگرمی خیلی چیز مهمیه، به خاطر اینکه بازار بسیار بزرگیه. هالیوودی‌ها اصلا شوخی نمی‌کنن با چین، به خاطر اینکه میدونن اگه شوخی کنن و چین هم شوخی کنه اینا دیگه کلاشون پس معرکه است. این آقا آمد عذرخواهی کرد، یک ویدیویی داد، حالا یه تیکه‌اش رو می‌گذاریم ببینید. گفت که من خیلی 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 متاسفم، خیلی اشتباه بدی کردم و اینا. اشتباهش هم چیه؟ اشتباهش هم اینه که تایوان رو گفته کشور. 你好，中国，就是礁溪呢。我做很多采访，很多，所以在一个采访，我有一个错误。 اتفاقا بعدش آقای نسیم طالب هم یه توییتی کرد، گفتش که از این کارا کسی با من نمیتونه بکنه. من که توی کتابم اسم تایوان رو آورده بودم، بهم گفتن که نه اینو باید عوض کنی بکنی تایوان چین، ولی من زیر بار سانسور و این حرفا نمیرم. ولی خیلیای دیگه میرن. یعنی موضوع خیلی حساسیت برانگیزه و خیلی از آدما هم قبول میکنن و حواسشون هست که یه کاری نکنن که دولت چین بهش بر بخوره و ناراحت بشه. ولی چرا این موضوع چرا اینقدر سنگینه؟ از همون اول این دوتا خیلی متفاوت شدن با هم دیگه. تایوان درهاش به روی غرب باز، تجارت آزاد و بعدش هم رشد اقتصادی و شکوفایی و اینها، در حالی که چین بسته، فقیر و اوضاعش تا چند دهه بعد از اینکه جمهوری خلق چین تأسیس شد خیلی خراب. جامعه بین المللی هم میگفتش که از نظر ما هم دولت چین اونیه که توی تایپه نشسته. تایپه پایتخت تایوان بود. میگفت از نظر ما دولت چین اونه. صندلی چین در شورای امنیت دست نماینده های اون دولت بود، نه دولت پکن. تا 1971 اوضاع اینطوری بود. بجز این تایوان موضوع تنش هم بود.
موضوع تنش شدید مخصوصا بین چین و آمریکا وقتی با تایوان متحد شد عملاً سرشاخ شد با جمهوری خلق چین دیگه، مخصوصا وقتی گفتش که ما اینا رو به رسمیت میشناسیم اونها رو نمیشناسیم. در واقع آمریکا پاش کشیده شد به جنگ داخلی چین. حداقل 2 بار هم این موضوع خیلی بحرانی شد. توی همون سالهای اولیه بار 1954 جنگ کره تازه تمام شده بود. یه بار هم 1958. هر دو در زمان مائو رهبر جمهوری خلق چین. مائو استراتژیست قهاری بود. از یه طرف میخواست که چین رو بازیگر بزرگی بکنه در سیاست جهانی. از طرف دیگه خب کشور فقیری داشت و حالا خیلی مشکلات دیگه هم داشت مائو. حالا ما اینجا وارد اوناش نمیخوایم بشیم. و واقعا زور و توانی نداشت برای اینکه بخواد بازیگر بزرگی بشه. از این مسئله تایوان یه مقداری استفاده کرد. دیگه درگیریایی شد، مثلا حمله میکرد. منتها حمله هاش یه طوری بود که بعداً از مطالعهش مشخص میشه یا اسنادش که در اومده از گفتگوهای همون موقع معلوم میشه که حمله هاش بیشتر بابت این بود که آمریکا رو درگیر نگه داره. حتی یه جاهایی شوروی رو میکشید به بازی و بیشتر بازیش میداد. یعنی یهو میدیدی که 2 تا قدرت بزرگ جهانی، 2 تا ابرقدرت جهانی دارن با همدیگه سرشاخ میشن سر یه تیکه زمینی که واسه هیچ کس واقعا مهم نیست. جزیره تایوان اهمیت استراتژیکی واقعا نداشت، نه برای شوروی نه برای آمریکا. منتها یه وقتایی مائو یه کاری میکرد که اینا حتی شروع کردن به تهدید اتمی همدیگه، آمریکا و شوروی. ولی این بازی مائو بود. اینطوری داشت یک خودش رو مطرح میکرد، چین رو میآورد در سطح اول جهانی. 2 اینکه آمریکایی‌ها رو مثلا وقتی از مذاکره دور میشدن برمیگردوند اینطوری به میز مذاکره. مثلا توی بحران 1958 عملاً هدفش همین بود، خواستش همین بود که مذاکرات با آمریکا که متوقف شده ادامه پیدا کنه. برای همین توی خیلی از این حمله ها مثلا خیلی مواظب بود. وقتی که حمله میشد آمریکایی‌ها رو نمیزدن، فقط یه طوری میزدن که اون مناطقی که خود بومی ها هستن، چینی ها هستن زده بشه. یا حتی یه موقعی سال 58 که درگیر شدن یه طوری وانمود کرد که آیزنهاور که رئیس جمهور آمریکا بود فکر کنه که خروشچوف رهبر شوروی این تایید داده به مائو، چراغ سبز نشون داده، گفته تو میتونی به تایوان حمله کنی. چطوری این کارو کرد؟ خروشچوف رو کشید به یه بهانه‌ای به چین، اونجا با هم دیدار کردن. این که رفت بعد از مثلا 1 هفته 2 هفته مائو به تایوان حمله کرد. به اون جزایری از تایوان هم حمله کرد که نزدیکتر بود به خاک چین، عملاً از تو خاک چین دیده میشه. جزایر خالی از سکنه‌ای هم بود. اون جزایر دورتر که جاهای مهمتری اونا رو یه خورده از تیررس خمپاره‌های مثلا چینی دور بود. منتها به همون جلوی‌ها حمله کرد. آیزنهاور که نگاه کرد، آمریکا که نگاه کرد، گفت که خب خروشچوف اونجا بوده، به نظر میرسه که اینا هماهنگ کردن که داره حمله میکنه دیگه. واکنش آمریکایی‌ها شدید بود، حتی رفتن تو فاز تهدید اتمی که شما دارید این کارو میکنید، ما تهدید اتمی میکنیم. ما توی اپیزود چین پادکست بی پلاس این رو یه خورده دربارش صحبت کردیم. سریع سطح بازی رو برد تو اینجا که ما از تهدید اتمی نمیترسیم، که تهدید اتمی برای شماها ترسه، ما هیچ ترسی نداریم. با این همه منابع، با این همه جمعیت، چین از این حرفا نمیترسه. کسی تو دنیا اینطوری حرف نمیزد. از همه بیشتر کسایی اینطوری حرف نمیزدن، کسایی خیلی محافظه‌کارانه تر در مورد تهدیدات اتمی و بمب اتم و اینا صحبت میکردن که میدونستن دارن چی میگن. مثل خروشچوف واقعا نمیخواست شوخی کنه، فکر نمیکرد کسی بخواد شوخی کنه با بمب اتم. به مائو هم میگفت من نمیفهمم تو چی کار داری میکنی. منتها مائو خودش میفهمید چی کار داره میکنه. خروشچوفو بازی نمیداد. حتی توی کتاب چین کیسینجر یه حرفی میزنه، میگه بعضیا میگن که این حمله های چین به تایوان در واقع هماهنگی نانوشته‌ای بود بین 2 طرف چینی ماجرا، به خاطر اینکه این حمله ها جنسش طوری بود که تایوانیا فهمیدن چینیا نمیخوان اشغالشون کنن، ولی آمریکایی‌ها فکر کردن چینیا میخوان تایوان رو اشغال کنن. شوروی هم خیال کردن که آمریکایی‌ها میخوان به اینا حمله اتمی کنن. خروشچوف گفت شما اگه حمله اتمی کنی بدون که حمله به چین مثل حمله به ماست، ما هم میزنیم. در حالی که میگه که وقتی خمپاره مینداختن فقط مثلا روزای فرد مینداختن، روزای زوج نمینداختن، آخر هفته ها نمینداختن. اینطوری تایوانیا، اونایی که تو تایوان نشسته بودن، متوجه شدن که خب این قصه محدوده، این بازی دیگریه، کسی نمیخواد بیاد ما رو بگیره. منتها بقیه کسایی که داشتن این بحران رو توش بازی میکردن لزوما این رو نمیدونستن. یک دوره واقعا جالبیه برای کسی که مثلا دوست داشته باشه خورده استراتژی‌های مدیریت بحران رو بخونه، تمرین کنه یا مثلا
کنجکاوی کنه توش، این دوره بحران تایوان واقعا دوره خیلی درس آموزیه. چون توی مدیریت بحران کیسینجر میگه شما میخوای چیکار کنی؟ شما میخوای هی سطح بازی رو استیکو میخوای هی ببری بالا بالا بالا، یه جایی که طرف مقابلت بگه من دیگه نیستم، من دستو میرم تو. منتها این کارو یه طوری هم نمیخوای بکنی که یکی من بزنم یکی اون بزنه، من بزن تو بزن بشه. تیت فور تت نمیخوای اینجا اتفاق بیفته. میخوای کنترل شده باشه و میخوای که هر کسی میخواد خودش باشه که داره سطح بحران رو کنترل میکنه. و وقتی اینطوری نگاه میکنیم به بحران تایوان، مخصوصا به بحران دوم تایوان، به نظر میرسه که مائو خیلی بهتر تونسته این رو مدیریت کنه. اون اهداف کوتاه مدتی رو که داشته حداقل به اونها رسیده. اون کسی هم که دنبال رو شده و حالا یه چیزی داده یه چیزی گرفته، آیزنهاور بوده، آمریکا بوده. و اونی که تا آخرش نفهمیده واقعا چی شد، این برای چی شروع شد، چی شد سطحش رفت بالا، چی شد توافق شد، خودش چفت بوده. نگاه میکنه گفت ما نفهمیدیم برای چی شما دعوا کردید، برای چی رفت اتمی، برای چی برگشتید مذاکره کردید، در حالی که همش داشته بازی میشده انگار این وسط. این ماجرا ادامه پیدا کرد. ماجرای چین و تایوان ادامه پیدا کرد. سال 71 دیگه دنیا پذیرفت، کشورهای غربی و آمریکا و شورای امنیت و همه گفتن خب دولت پکن، دولت جمهوری خلق چین، صندلی چین رو در همه مجامع بین‌المللی میدیم به اینها. 1971 دیگه سالهای آخر مائو بود. ولی موضوع همچنان شفاف نیست و انگار که همه کشورها هم کمابیش با همین وضعیت غیر شفاف دیگه کنار آمدن دیگه. بعضیا فکر میکنن که تایوان بالاخره استانیه، بعضیا میگن نه استان نیست ولی حالا کشور مستقلم نیست. چینی‌ها از اون براشون واقعا مهمه، در حالی که همکاری‌های اقتصادی و تجاری با تایوان رو هی زیاد میکنن و هستن و حتی بعضی از تایوانی‌ها میگن تاثیر چین روی تایوان زیاد شده. چینی‌ها ولی از نظر سیاسی حواسشون هست، هم مثلا آرایش نظامی دارن، بعضی وقتا هم شدیدش میکنن. مثلا هفته اولی که بایدن رئیس جمهور شد گفتن که اونجا آرایش نظامی گرفت چین و یه خورده تایوانی‌ها ترسیدن و نهایتا منجر شد به اینکه بایدن گفت نه ما پشت تایوان هستیم، این هیچ تغییر نخواهد کرد. از این صحبت‌ها. از طرف دیگه مثلا شرکت‌های کامپیوتری، سایت‌ها، برنامه‌ها، نرم افزارها، اپلیکیشن‌ها، چین رو اینا فشار میاره که تایوان رو مثلا به عنوان یک کشور جدا اسمش رو لیست نکنن. تایوان رو کسی فکر نکنه که کشور این بخشی از چینه. بقیه کشورها هم با همین حالت کجدار و مریض انگار راحتن و عملاً دنیا باهاش کنار آمده. تنش هست، منتها عموما تنش لفظیه. توی خود تایوان هم دولت که عوض میشه نظرها عوض میشه دیگه. بعضی دولت‌ها میان نزدیکتر هستن به اینکه مبادلات رو با چین بیشتر کنیم، مبادلات اقتصادی و اینا رو. بعضی از دولت‌ها یه مقدار تمایلات استقلال طلبیشون از چین بیشتره، منتها این هی بالا پایین میشه. این یک مختصری بود درباره داستان تایوان و اختلاف چین و تایوان و این قصه ها. درباره چین من کلا خیلی کم میدونم، برای همینم دوست دارم بیشتر بخونم و بیشتر بدونم. توی بی پلاس یک کتاب چین رو کار کردیم، اینجا هم چند تا ویدیو گذاشتیم و میگذاریم. شما هم اگر که دوست دارید لطفاً کامنت بذارین که من بدونم که وقتی جایی چیزی میخونم درباره چین جمع و جورش کنم، مرتب بتونم بیام اینجا هم بگم و بدونم که یه چیزی هست که به درد شما هم خواهد خورد. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس. اگر که این ویدیوها رو دوست دارید سابسکرایب حتما بکنید.